علی مقدم هستم از کانال گیتار ایرانی. خوشحالم که یه بار دیگه در خدمتتون هستم با جلسه نهم آموزش گیتار پاپ. اگه توی جلسات قبل با من همراه بوده باشید، ما با هم موسیقی پاپ رو یه جورایی از صفر شروع کردیم. طریقه دست گرفتن گیتار، یه توضیحاتی در مورد انواع گیتارها بهتون دادم، یه چند تا آکورد ساده و یه چند تا ریتم ساده رو با هم کار کردیم. ولی تو این جلسه قصد دارم به جای اینکه ما با سرعت همون مبحث قبلی رو ادامه بدیم، یه ورودی هم بکنیم توی مبحث شناخت نوت ها و تئوری موزیک، چون این مبحث هم خیلی مبحث مهمیه و حتما ما برای اینکه بتونیم تو موسیقی پیشرفت داشته باشیم حتما باید با نوت ها و تئوری موسیقی آشنایی داشته باشیم. و اینکه من فقط بیام به شما ریتم آموزش بدم، آکورد بگم یا اینا، نمیتونه آموزش کاملی باشه. به همین دلیل از این جلسه من قصد دارم همراه با آموزش عملی پاپ که تا الان با هم کار کردیم، یه جورایی در بینش هم تئوری رو هم با هم کار کنیم. حتما براتون مفید خواهد بود، مطمئن باشید. بهتره که اگه موزیک رو یاد میگیرید، اگه موسیقی یا نواختن گیتار رو یاد میگیرید، حتما به صورت اصولی این کار رو انجام بدید و این آموزش نوت ها و یادگیری نوت ها اینا میتونه براتون خیلی مفید باشه. پیشنهادم اینه که تو این تمرینات شما هم با من همراه باشید و مثل گذشته با من هم نوازی کنید. خب قبل از اینکه ما بریم سراغ مبحثمون، یه نکته دیگه هم بهتون بگم، اینه که ببینید من بعضی موقع به خاطر مشغله‌ای که دارم، خب هنرجو دارم، کلاس‌های آنلاین میذارم و همزمان با چند تا گروه موسیقی هم کار میکنم. متاسفانه ضبط ویدیو و آپلود کردنشون بعضی موقع عقب‌تر میفته. همینجا عذرخواهی میکنم. خیلیاتون توی یوتیوب یا اینستاگرام بهم پیام میدید به صورت دایرکت و میپرسید که جلسه بعد چی شد. این قولو بهتون میدم که این جلسات ادامه خواهد داشت و شاید دیر و زود داشته باشه ولی سوخت و سوز نداره. تا اونجا که بتونم حتما این جلسات رو ادامه میدم و خوشحالم که واقعا بازتاب خوبی داشت و خیلی پیام دریافت میکنم واقعا از همه جاهای دنیا که میبینم دارن با ویدیوهای من کار میکنن. خیلی خوشحال میشم و انرژی میگیرم ازتون. خب قبل از اینکه وارد بحث امروزمون بشیم، یه خواهش دیگه ازتون دارم. اگه کانال گیتار ایرانی یا ایرانیان گیتار چنل رو توی یوتیوب هنوز سابسکرایب نکردید، خواهش میکنم این کار رو انجام بدید و اون زنگ کنارش هم فعال کنید که وقتی من یه ویدیو رو آپلود میکنم ازش باخبر بشید. دوستان، امروز بحثمون رو دوباره با مبانی موسیقی آغاز میکنیم. تا این قسمت من براتون یه توضیحات مختصر در مورد نوت‌ها داده بودم تو جلسات قبلی، ولی میخوام امروز دوباره این کار رو انجام بدیم و خیلی اصولی از این جلسه بعد با هم پیش بریم. ببینید، الفبای موسیقی شامل 7 نوت هست که پی در پی تکرار میشن. توی برخی از کشورها مثل فرانسه و ایتالیا نوت‌ها رو با هجای فرانسویشون مینامند که به ترتیب میتونیم بگیم دو، ر، می، فا، سل، لا و سی. و توی برخی کشورها مثل انگلیس و آمریکا نوت‌ها رو با حروف لاتینشون که به ترتیب A, B, C, D, E, F, G نامگذاری میکنند. توی ایران ما نوت‌ها رو با هجای فرانسوی معمولا استفاده میکنیم، ولی از حروف لاتین هم استفاده زیادی میشه، معمولا موقع آکوردها و خیلی جاهای دیگه. پس یه جورایی دونستن هر دو روش و هر دو نامگذاری برای ما خیلی مهمه. خب ببینید، برای شروع من این مباحث رو تون پشت سر هم میگم که یه مرور کوتاهی داشته باشیم، ولی در ادامه تو جلسات بعدی این مباحث رو بیشتر باز میکنیم و سوالاتی که براتون مطرح میشه رو در واقع اونجا میتونید پاسخاش رو بگیرید. خب خطوط حامل چی هستن؟ ببینید، خطوط حامل شامل 5 تا خط افقی موازی است که نوت‌های موسیقی روی خطوط یا بین آنها یا بالا و پایین‌تر از آنها قرار می‌گیرند و شناسایی می‌شوند. خب اگه ما بخوایم خطوط حامل رو نامگذاری کنیم، از پایین به بالا نامگذاری میشن. 1 2 3 4 5 و فضای بینشون هم به همین صورت که تو تصویر می‌بینید. کلید سل چیه؟ در هر خط در ابتدای خطوط حامل یک کلید برای شناسایی نوت‌ها متناسب با وسعت صدایی که ساز داره به کار میره.
در ساز گیتار اغلب از کلید سل استفاده میشه. کلید سل روی خط دوم حامل قرار میگیره و مشخص کننده محل قرار گرفتن نوت سل روی خط حامله. خب تو این تصاویر ما اسم نوت ها رو روی خطوط حامل با کلید سل میبینیم. خب ببینید تو این تصویر ما اسم نوت ها رو داریم میبینیم. از پایین اگر دقت بکنید زیر خط اولمون نوت ر هست، روی خط اولمون می، همچنین بالاش نوت فا، خط دوممون همونجور که قبلا عرض کردم نوت سل هست که کلید سل هم نشان دهنده همونه، بعد لا، سی، دو، ر، می، فا و سل. خب تو تصویر بعدی هم همین نوت ها هستن و همین روش نامگذاری شدن. بله تو این تصویر اسم نوت ها رو به صورت انگلیسی میبینید که به جای نوت ر از دی استفاده شده پایین خط اول، که البته من تو جلسات قبلم اگه دقت کرده باشید اینا رو خدمتتون توی جدول توضیح داده بودم، ولی حالا یه دور دیگه هم با هم مرورش میکنیم، بد نیست. میبینید D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, G که به ترتیب از پایین بالا نوت ها رو اینجوری نوشته شده میبینید. خب دوستان ببینید این تصویر هم خیلی تصویر خوبیه. اگه ما بخوایم از نوت های بمتر استفاده کنیم باید از خطوط اضافه یا خطوط کمکی استفاده کرد که میتونیم از این خطوط هم استفاده کنیم. مثلا یه خط کمکی میکشیم زیر خط اولمون که نوت دو روش قرار میگیره. اگه بخوایم باز بمتر بریم قبلتر میشه چی؟ نوت سی که زیر خط کمکی میشه. و باز بخوایم بمتر کنیم کار رو میشه لا و الی آخر. همین کار رو میتونیم ادامه بدیم که اگه برعکسش بخوایم بخونیم میشه می، فا، سل، لا، سی، کامل مشخصه. و همینجور اگه بخوایم نوت‌های بالاتر یا صداهای نازکتر رو استفاده کنیم میتونیم خطوط کمکی رو قسمت بالای خطوط حامل اضافه بکنیم. مبحث بعدی شکل نوت‌ها هست. اگه شما یه موزیک رو گوش کنید متوجه میشید که صداها علاوه بر اینکه زیر و بمتر میشن بعضی موقع کوتاه‌تر یا بلندتر هم میشن، یا یه جاهایی مثلا میبینید یه مکسی دارند و کشششون با هم فرق میکنه. خب برای اینکه ما بتونیم مشخص کنیم هر نوت چقدر کشش زمانی داره از واحدی به نام ضرب استفاده میکنیم، به این صورت که هر شکل نوت تعداد ضرب مشخصی داره. خب برای اینکه ما بتونیم کشش نوت ها رو خیلی دقیق رعایت کنیم میتونیم از ضربای پامون کمک بگیریم یا اینکه از دستگاهی به نام مترونوم استفاده بکنیم که من در ادامه حتما بهتون نشون میدم که چطوری میتونید از مترونوم استفاده کنید. خب ببینید این تصویر خیلی تصویر جالبیه. توی این تصویر شکل نوت‌های رایج تو موسیقی رو میبینید و اندازه کشش اونها هم در واقع مشخصه. سمت راست ردیف شکل رو اگه دقت بکنید اولین تصویر نوت گرد هست که نسبت زمانیش رو با خودش حساب کردن که یک، اگه فرض کنیم ما نوت گردمون یک هست تعداد ضربی که روش زده میشه 4 تاست. خب نوت بعدی نوت سفیده که زمانی که برای نواختنش استفاده میشه نصف زمان نوت گرده. در ادامه اینو کامل متوجه خواهید شد چون من با نمونه بعداً بهتون نشون میدم که تعداد ضربی که براش داده میشه 2 تا هست. نوت بعدی نوت سیاه که 1/4 زمان نوت گرد استفاده میشه و به ازای هر ضرب پا 1 بار نواخته میشه. نوت بعدی نوت چنگ که 1/8 نوت گرده که تو هر ضرب ما 2 تا نوت چنگ میزنیم. نوت بعدی نوت دولا چنگ که 1/16 نوت گرده. ببینید اینجوری اگه بخوایم حساب کنیم 1/16 کارتون سخت میشه. میتونیم بگیم که تو هر ضرب پا یا ضرب مترونوم 4 بار این نوت نواخته میشه. خب مبحث بعدی سکوت ها هستن. این سکوت ها هم خیلی مهمن. خب که البته اینا رو من عملا در ادامه بهتون نشون میدم که دقیقاً چی هستن، ولی تو این تصویر فقط ما یه مرور کلی میکنیمشون. خب حالا باید بدونیم که اصلا سکوت چیه. ببینید بعضی موقع ما لازمه که صدای ساز رو یا صدای نوت رو به اندازه مشخصی یهو ساکت کنیم یا خفه کنیم به قول معروف. به این عبارت میگن سکوت توی اجرا که نشانه هاش به صورت پایین نوشته میشه. از سمت چپ به راست ببینید سکوت گرد که 4 ضرب سکوت داریم، سکوت سفید 2 ضرب، سکوت سیاه که به اندازه هر ضرب مترونوم یا پا
سکوت داده میشه، سکوت چنگ و سکوت دولاچنگ، که باید حتما عملا اینا رو من بهتون نشون بدم، شاید فقط با گفتنش نشه اینها رو انتقال داد. خب حالا شکل نوت ها رو بخوایم با هم کار کنیم. ببینید شکل نوت گرد فقط یه قسمت داره. نوت سفید و سیاه 2 قسمت دارن و چنگ و دولاچنگ از 3 قسمت تشکیل شده که به این صورت میتونیم اینا رو تقسیم بندی کنیم. ببینید مثلا این یه دونه نوت چنگه که از 3 قسمت تشکیل شده. قسمت گردی پایینش که بهش میگن سر نوت و در ادامه این قسمت دنباله نوت هست و در بالا پرچم نوت که تشکیل دهنده یک نوت چنگه. برای اینکه ما تشخیص بدیم اسم نوت چیه، به محل سر نوت روی خط حامل باید توجه بکنیم. خب مثلا تو این تصویر میبینید که سر نوت روی خط اول حامل قرار گرفته که نشون دهنده نوت می هست. یا تو این یکی تصویر میبینید که سر نوت بین فضای سوم خطوط حامل قرار گرفته که نشون دهنده نوت 2 هست.